سلام دوستای عزیزم، امیدواریم که هر جا که هستید حالتون خوب و عالی باشه. ما در شهر تهرانیم، در جنوب غرب تهران، توی منطقه 10 خیابون 16 متری امیری که خیابون صبحانیه ولی معروف خیابون 16 متری امیریه. میدونم که خیلیاتون ممکنه این خیابون رو بشناسید. میخوایم با هم دیگه تو این غروب تابستونی که الان ساعت تقریبا 8 شبه یه قدمی توی محله تو این خیابون بزنیم و با هم دیگه حال و هواشو ببینیم. دوستان و همراهان عزیزمون، اگر این ویدیو رو دوست داشتید ممنون میشیم که این ویدیو رو لایک کنید و با دیگران هم به اشتراک بذارید و اگر هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید و دوست دارید که با ایران و مکانهای دیدنیش آشنا بشید حتما عضو کانال ما بشید و به دیگران هم کانال ما رو معرفی کنید. ازتون خیلی خیلی ممنونیم. خیابون 16 متری امیری یا کلن میتونم بگم این محله منطقه 10 یکی از قدیمی ترین محله های تهرانه. حالا کسایی که اینجا اومدن یا اینجا ساکن بودن دقیقاً متوجه حرف من میشن. خیلی از افراد یا خانواده‌ای که اینجا زندگی میکنن سال هاست که میتونم بگم بچه این محل هستن و اینجا هم یه دونه سینمای قدیمی هست به نام سینما جی که قدیمی ها 100% این سینما رو به خوبی میشناسن و خاطرات خوبی هم احتمالا از این سینما دارن که چند سالی هستش که تعطیل شده و نماش هم که دارید میبینید دیگه کلن مشخصه نماش که دیگه کلن تعطیله. شما تو این محله همه نوع فروشگاه میتونید پیدا کنید، مثل طلا فروشی که اگه بخوام قیمت امروز طلا توی ایران رو بهتون بگم، هر گرم طلای 18 عیار تقریبا 2,350,000 تومان هر گرمش. به دلار هم بخوایم تبدیل کنیم که مخاطبای خارجی هم بدونن میشه تقریبا با دلار 50,000 تومانی میشه حدود 47 دلار.
مشکل سیاسی.
دارید جان همونیم 15 تومن خودمونم داخل شد فقط 10,000 زیر گلاب 10,000 دوستای عزیزم خیلی ممنونیم که این ویدیو رو دیدید. خیلی ممنونیم که از ما حمایت میکنید با کامنتاتون و همیشه همراه ما هستید. امیدواریم که از دیدن این محله لذت برده باشید. حتما نظرتون رو هم راجع به این ویدیو به ما تو قسمت کامنت ها بدید. براتون آرزوی شادی و موفقیت داریم. مواظب خودتون هم هر جای دنیا که هستید باشید. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.